خداوند دنیا و آخرت ما و شما را آباد کند. داملای عزیز، من در سین 63 قدم ماندم. سلامتیم خدا و شکر خوب است. 4 سال پیش دختر 24 سالم از دنیا گذشت. بعد این زنم عزا گرفته است. از بر من دور خواب میکند. مدت 3-4 سال شده است که ما زنده جدا. از نگاه اسلام احوال من و زنم در قیامت چی می شده باشد؟ یا که من میخواهم که با اون نزدیک باشم، اون میگریزد. یعنی بعد 24 ساله دخترش از دنیا گذشتن، این زن عزا گرفته است. عزاش با مقصدی که یعنی دیگر با شوهرش همخوابگی نمیکند و در پهلوی شوهرش نمی ایستد. 3-4 سال شده است که این احوال در این مرد دچار شده است. باور کنین در مصیبت آدم باید صبر کننده باشد. خداوند در قرآن میگوید که و بشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبه قالوا ان لله و انا الیه راجعون. خداوند میگوید بشارت ده آن کسانی را که بالای اونها مصیبت می آید و اونها میگویند که ما از خدا هستیم و به سوی خدا بازگشت داریم. این دختر اگر 24 ساله از دنیا گذشته باشد، این باید عبرت برای مادرش باشد که روز از روزها مادرش هم از دنیا میگذرد و این احوالی که اون شوهر دوچار گردانیده است، با این احوال در نزد خدا چی جواب میگوید؟ حال من در قیامت میگوید چی میشود؟ حال تو در قیامت این است که در قیامت هم این زن از تو جدا هست. پیغمبر خدا گفتند که زنها را پیش شوهر میارند، میگویند آیا با این زن میخواهی که در همین جنت زندگی را دوام دهی؟ اگر زنی نیکوکار باشد، اگر زنی نیکبخت باشد، اگر زنی باشد که با قدر شوهر میرسیدگی باشد، این مرد چی میگوید؟ البته میخواهم که در جنتم همراه این زن باشم. و این زن میگوید از حورهای جنتی دیده با زینتش زیباگیش زیادتر میشده است. لیکن زنی که در دنیا مرد آزار میدهد، مرد غم و دقت میدهد، مثل این مادری که کرده است، اینها از این شوهر جدا هستند. راحت این شوهر دیگر در جنت نمیبینند. انشاءالله این سوالهای خیلی زیاد در باب زنها نزد من هست. از این خاطر من هم به یک خلاصه آمدم که در باب زنها یک صحبت مکمل انشاءالله برای شما میرسونم که همین زنها مردها را احترام کنند. البته سبب به احترامی مردها امروز به همه ما و شما معلوم است که زنها از امر معروف دور هستند. زنها سخن خدا را نمیشنوند. زنها از این صحبتهای ما محروم هستند. برای همین است این مصیبت بالای تمام مردها آمده است که زنها نمیدانند که شوهر در اسلام چه قدر و چه قیمت دارد. خداوند میگوید از برای هر یک انسانی که از دنیا میگذرد میرسد آن را که وی در دنیا سعی کردگی هست. هر انسانی که دنیا را ترک میکند و وارد قبر میشود، در داخل قبر از آن عملهایی که در دنیا کرده است از او پرسیده میشود. مقصد پیش از جمعه اگر ما و یکی خواندیم و او انسان اگر عمل صالح نداشته باشد، او انسان اگر ایمان کامل نداشته باشد، این جمعه برای او هیچ فایده نمیدهد. چگونه که شاعر میگوید نماز کسری صدق و صفا نیست اگر در کعبه بگذاری روا نیست. اگر نمازی که الحال شما آمدیم برای ادا کردن او، نماز جمعه فرض، یا برادران ما و شما امروز در کعبه الله نماز جمعه میخوانند، اگر اونها از برای پروردگار نماز نخوانند، همان نمازی که در کعبه هم که میخوانند و در نزد پروردگار قبول نیست. این معنای را ندارد. در اینجا روز یا ماه، اگر یک نفر در ماه رمضان هم که مراد، اگرچه حدیث های پیغمبر خداست که شیطان ها زنجیر پیچند، درهای دوزخ همه بسته هند، لیکن انسانی که در دنیا اگر روزدار نباشد،
اگر در دل او توفیق و ایمان نباشد، اگر وی محبتی بر مسلمان و محبتی بر مسجد و محبتی بر عالم ها نداشته باشد، اگر چی در ماهی مبارک مرده باشد و هیچ درجات نمی برد. شما اگر کدام از ما و شما نماز جمعه خوان باشیم، 5 وقت نماز میخواندگی باشیم، ایمان کامل داشته باشیم، مسلمان اصل باشیم، در روز یک شنبه هم که گذاریم خداوند ما و شما را مغفرت میکنه. گفته حضرت مولوی را خدا رحمت کند، اگر گورت همه نقش و نگار است، چی سود پر در لحدگر اژدهار است. اگر ما در روز جمعه او را جنازه کنیم، در نزد خانه کعبه جنازش کنیم، در حضور همه اولیاهای روی دنیا جنازش کنیم، یکی وی بی نماز باشد، وقتی وی در دلش محبت الله و پیغمبر نداشته باشد، آیا این جنازه ما با او شفاعت میکنند؟ نمیکنند، هیچ شفاعتش نمیکنند. ما و شما سوره را تفسیر کرده بودیم به نام عصر، والعصر ان الانسان لفی خسر. قسم به عصر خدا گفت، به درستی این که انسان گفت در زیان است، انسان در زیان است، لیکن 4 طایفه را خدا گفت در زیان نیستند، در عذاب نیستند. اینا کیا هستند؟ الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، کسی که در دنیا ایمانی بر خدا دارد و عملی صالح دارد. نماز جمعه شما عملی صالح است، روزه داشتن شما عملی صالح است، حج رفتن شما عملی صالح است، زکات دادن شما عملی صالح است. کسانی که عملی صالح دارند گفت خداوند اونها در زیان نیستند. از این خاطر هر چیزی که به شما میرسد فقط عملتان، عمل بهتر کردن در کار. عمل ما انشاءالله دستگیری ما و شما می شود. خدا رحمت کند حضرت لقمان و حضرت میگوید که مولوی جنونی را خدا رحمت کند در نظم درارت چی میگوید در باب عمل؟ شنو که قصه لقمان هوش داشت. ای مردم، من به همین الحال اطراف خود و مسجد ها مراجعت میکنم. حضرت مولوی میگوید همین قصه را گوش کن و از این خلاصه برار. شنو که قصه لقمان هوش دار، با اول بنده شخص گرفتار. و در اول میگوید حضرت لقمان غلام بود، یک مولا داشت، یک رئیس داشت، یک خجین داشت. شب آمد سری بالین مولا، بگفت ای مرد غافل خیز از جا. یک شب میگوید این دوستی خدا، دوستان خدا شب هم خواب نداشتند و دلشان با یک برادرشان میسوخت که وی هم باید عملی صالح داشته باشد. آمد خجینش، وی سردار، وی پولدار، وی منصبدار، خواب در غفلت. آمد بیدارش کرد، ای مرد غافل خیز از جا، از جات خیز. بهر چی خیزم؟ بگفت ای مرد غافل خیز از جا، بهشت خواهان چنین غافل نخوابند. گفت بهر این خیز که آدمی که اگر بهشت خواهد، آدمی که از ناز و نعمت جنت خواهد، مثل تو عمرش به خواب نمیگذراند. از جات خیز. گفت که بهشت را، که عابد را بهشت آماده رضوان، به غافل دوزخی پرنار سوزان. گفت آخر من دانش دارم، من فهمش دارم، من علم دارم، میدانم که کسی که اگر عابد باشد، کسی خدا ترس باشد، کسی در امرهای پروردگار قائم باشد، بهشت برای او واجب می شود. لیکن کسی در دنیا نام انسانی دارد لیکن از همه کردارها دور، از همه عملهای نیک دور است، برای وی دوزخی پرنار، دوزخی سوزان انتظار است. شب دیگر بیامد باز لقمان. حضرت دلشان می سوختند. چگونه که امروز دل ما هم می سوزد که همه برادرای ما در نماز جمعه باشند، همه خواهرای ما با حیا باشند. باز حضرت شب دیگر آمد، دلش طاقت نکرد. شب دیگر بیامد باز لقمان، بگفت ای خواجه طاعت کن به سبحان. ای سبحان ترا آفرید، ای سبحان این منصب و پول و مال برای تو داد، این جایگاه های ملایم برای تو آماده کرد، این بالشت های ملایم در زیر کشی تو
و خاطر داد که تو او را عبادت کنی، باز خواب هستی. خیز از جات گفت، خیز عبادت کو پروردگار تا. و من خلقت الانس والجن الا لیعبدون، زیرا پروردگار ما میگوید من آدم برای چه آفریدم؟ تا که مرا عبادت کند، تا که در پیش من سجده کند، تا که در پیش من رکوع کند. من به این خاطر آفریدمش. خیز از جات. این مولا که خیلی سرکش بود، خیلی کبر که داشت، چی گفت؟ بگو رو ای غلام ایزید کریم است. او گفت غلام هستی تو؟ گفت تو اگر عقل فراست می داشتی خدا تو را غلام من میکرد. رو گفت تو غلام هستی؟ گفت این پروردگار یک پروردگاری هست که رحیم است، گفت کریم است. گفت چگونه که امروز بعضی از بندگان خدا هم این شعار در زبانشان دارد، ای خدا لکبخش است، خدا می بخشد. عرق خورده است، خدا می بخشد. بی نمازی کرده است، خدا می بخشد. کی می بخشد؟ تو را می بخشد. بگفت رو ای غلام ایزید کریم است، برای مستمندانش رحیم است. حضرت لقمان که دویم شب آمده بود غضبناک شدند. بگفت لقمان با طرف خوجینش ناترسیده، با طرف راهبرش ناترسیده گفت امروز شاید بعضی از شخصای وجود داشته باشد که اگر در زیرش زیر دست های داشته باشد که از حساب او زندگی کنند، شاید دلاوری نشوند که وای به طاعت پروردگار دعوت کنند. برای که از حساب او نان یافته ایستادند، اینقدر غیرت پیدا نمیکنند که برادر روز از روزها این منصب و دولت از سر ما و شما میماند. بیا امروز به طاعت پروردگار راست شویم، بیا امروز خداوند خودمان راضی گردانیم. اینا گفتن نمیتونه. یکی حضرت لقمان گفتند. چی گفت؟ بگفت لقمان اگر ارزن بکاری و فردا هیچ گندم بر نداری. امروز گو ارزن کاریدی، امروز عمرت به خواب میگذرانی، امروز از پروردگارت سرکشی کردی، در حاصل ارزن نیست. گفت یا در حاصل ارزن تو گندم نمیگیری، خواب کردی، به غفلت گذرانیدی، دوزخی پرنار منتظر توست. و حضرت گفتن زراعتگاه دنیا جای کیشت است، عبادت قیمتی باقی بهشت است. گفتن این دنیا در پروردگار ما را فرستاد و گفت پیغمبر خدا که الدنیا مزرع الاخره، دنیا زراعتگاه است، اینجا هر چی که کاریدی حاصل شد در قیامت میبرداری، حاصل شد در قبر میبرداری. در اینجا کار، در آنجا نخل بردار، اینجا بکار، اونجا حاصل شد میگیری. زراعتگاه دنیا جای کیشت است، عبادت قیمتی باقی بهشت است. امیدی رحمتش آرنده باشی، ز قهرش هم مگر ترسنده باشی. رحیم است ولی قهار هم هست، کریم است از غضب جبار هم هست. که عبد خائفش اندر امان است، سزای قهر ناترسندگان است. اون حضرت گفتن از عذاب پروردگار کسی نجات می‌یابد که اگر خوف او را داشته باشد، از قبر از روز قیامت او میترسیدگی باشد. این است نصیحت حضرت لقمان. یعنی هر کسی که هر چیزی که در دنیا کارید همون حاصلش میگیرد. این پیش نماز نشد یا بعدی نماز نشد، این عقیدت خودش غلط است. این مسئله نادرست جا بجا کردگی هستند. پیش اگر از جنازه هم، پیش از نماز جمعه هم که خانیمش، اگر وای انسانی کامل نباشد، اگر وای آدمی از خدا دور باشد، این نماز روز جمعه ما و شما به او هیچ فایده نمیدهد. حضرت فاطمه را خدا رحمت کند، بنت رسول الله صلی الله علیه و سلم. فاطمه چگونه پیغمبر میگوید جزء از بدن من بود. فاطمه با پیغمبر خدا بسیار در چهره مانند بود و حبیب خدا در حدیث ها میگذرد که پیش فاطمه میخستند و فاطمه را هرگاه که از سفر می آمدند اولین زیارت حضرت از خانه فاطمه میکرد.
فاطمه را بوسه میکرد، فاطمه هم پدرش را بوسه میکرد. همین فاطمه وقتی از دنیا گذشت، صاحب درة الناصحین از کتاب مشکات الانوار روایت میکند، میگه وقتی همین فاطمه که بعد پیغمبر خدا از دنیا گذشت، جنازش را 4 نفر برداشتند. چی زنی با حیای بود، چی زنی خدا ترسه بود، اینقدر حیای داشت که با طرف علی چی گفت؟ علی گفت تو میدانی این جسد نازک مرا کسی دیدگی نیست، از این خاطر از تو خواهش دارم وقتی از دنیا گذشتم جنازه مرا در شب کن که بدن مرا کسی نبیند. اینقدر با حیا زن بود، جسد مرا در روز کسی ندید، از این خاطر در شب جنازه مرا برین تا که بدن مرا کسی چشم نامحرم در جنازه من نرسد. حضرت وقت برداشتن تابوت 4 نفر، شوهرش علی، فرزندش امام حسن، فرزندش امام حسین و 4م نفر میگوید ابوذر غفاری بود، صاحب درة الناصحین میگوید. وقتی میگوید به نزد قبر آوردن و در داخل قبر که وقتی گذاشتن، ابوذر از جاش خیست و گفت ای زمین، گفت ای قبر، میدانی که الحال مهمان تو کیست؟ امروز گفت مهمان تو دختر پیغمبری خدا فاطمه زهراست. امروز مهمان تو گفت زن حضرت علی رضی الله عنه است. امروز مهمان تو گفت مادر امام حسن و مادر امام حسین است. این زمان میگوید یک ندای آمد، انا موضع حسبی و النسب، انما انا موضع عمل صالح. ابوذر گفت گوش کن. از زمین صدا آمد میگوید این قبر جای موضع حسب و نسب نیست. اینجا دختری کی هستی، اینجا بچه‌ای کی هستی، اینجا ایشانزاده و شیخزاده هستی. اینجا گفت اینها هیچ اهمیت ندارند. این خانه گفت الموت یأتی بغتة والقبر صندوق العمل. این گفت صندوق عمل است، اینجا عمل گفت اعتبار است. اونجا عمل اعتبار بوده است. از این خاطر پدرای عزیز و برادرای مهربان، در اطراف این صحبت که خیلی صحبت های زیاد است، من اینقدر به شما گفتنی هستم که یعنی روز چی از پیش جمعه و پس از جمعه شما به خطان دلیل نکنید که پیش از جمعه که خواندیم وای فضل برد وای برکت یافت، بعد جمعهش گویا که وای از این روز محروم باشد. این عقیده خیلی عقیده غلط است. بهترین صورتش این است که بعد جمعه ما و شما جنازه کنیم تا که برادران ما و شما با از نماز جمعه نمانند، تا که این فرض الهی را هم ادا کنند. پیش از آغاز صحبت میخواهم یک جای با شما دعا کنیم، زیرا حبیبی خدا میگوید الا ان فی الجسد مضغة و اذا صلحت صلح الجسد كله و اذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي قلب. حبیبی خدا گفتن، ای مردم گفتن، در همین جسمهای با قوت شما، در همین بدنهای شما گفت یک قطعه گوشت است، یک پاره گوشت است. اگر این پاره گوشت درست کار کند، اگر این پاره گوشت به صلاحیت بیاید، اگر این گوشت درست باشد، همه عملهای شما درست می شود، تمام جسد شما از عذاب خدا ایمن می ماند. لیکن اگر همین قطعه گوشت اگر نادرست رفتار کند، اگر این قطعه گوشت فاسد شود، تصور کنین همه جسد شما فاسد می شود، تمام عملهای شما بیکاره می شود. گفتن ای حبیب خدا این قطعه گوشت چیست؟ حبیب خدا گفتن الا و هی قلب، آگاه باشید که وای دل است. حبیب خدا میگوید ان القلوب بنو آدم بین اصبعین كلها بین اصبعین من اصابع الرحمن كقلب واحد يصرفوه حيث يشاء
پیغمبر خدا گفت تمام دلهای مردم روی دنیا در بین دو انگشت از انگشتان پروردگار است، به منزله یک دل. پروردگار خواهد هر گونه این دلهای شما را دگرگون میکند. دگرگون کننده دلهای شما گفت پیغمبر این الله هست. گفت از این خاطر یک جای دعا کنیم که اللهم یا مصرف القلوب صرف قلوبنا علی طاعتک. ای دگرگون کننده دلها، ای تغییر دهنده دلها، ای ذات پاک دلهای ما را زمانی که دگرگون میکنی مشغول به طاعتت بگردانش. و حبیب خدا گفتن این ابعد الناس من الله القلب القاسی. دورترین از رحمت پروردگار نفری هست که دل سیاه داشته باشد. خدایا دلهای ما را سیاه مگردان. خدایا دلهای ما را با این شرافت امر معروف نهی منکر نورانی بگردان. خدایا دلهای ما را به نور قرآنت، به نور این روز جمعهت خدایا منور و روشن بگردان. حبیب خدا میگوید لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذره کبر. کسی اگر در دلش به منزله یک دانه ارزن کبر داشته باشد وای اصلا وارد جنت نمیشود. گفت پیغمبر خدایا از دل ما کبر و کینه و حسد دور بگردان. اللهم إن نعوذ بك من البرص والجذام و سیء الاسقام. خدایا به سوی تو پناه طلب میکنیم از بیماری که پوست ما را سفید میکند و به سوی تو پناه طلب میکنیم از بیماری دیوانگی و به سوی تو پناه طلب میکنیم از جمیع زخمهایی که در بدن ما میبراید. و خدای مهربان تا جمعه دیگر این جمعیت ما را در حفظ امان خودت نگه بدار. و خدایا این جمهوری ما را باز پیشرفت و باز اقتصادش را خدایا بلند بگردان. و رهبر دولت ما را خدایا عمر دراز و تن صحت و خاطر جمع نصیبش بگردان. آمین یا رب العالمین. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ولا تسعر خدك للناس ولا تمشي في الارض مرحا ان الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك واغضض من صوتك ان انكر الاصوات لصوت الحمير. صدق الله العظیم. آیتی که بهر شما تلاوت کردم از سوره مبارکه لقمان است. میخواهم این را برای شما ترجمه کنم، تحلیل کنم و پیش از تحلیل این آیت یک سخن حضرت سفیان ثوری یادم آمد که سفیان ثوری را شاید بار من برای شما خبر داده بودم، آشنا کرده بودم که ایشان کیست. سفیان لقب داشت به نام ثور. ثور گفته عربها برزگاو میگویند. این دوست خدا، این محب الله، این عالم برجسته برای چی اینقدر لقب خیلی ناخوب ثور برزگاو در نام خودش پیوست کردگی هست. حضرت خیلی حیات خوب گذرانیدن. هم عصری حضرت امام ابو حنیفه امام ما و شما بودند. با خود حلقه های درس داشتند، هم مفسر و هم محدث بودند.
حضرت میگوید 3 پیر را، 3 استاد را از سر گذرانیدگی هستم. چنان حضرت به خدا نزدیک و چنان بنده بودن که حتی میگوید باره و پیش یک خانه خیلی با حشمتی 3 آشیانه و 4 آشیانه گذشت، همراهش یک نفری بود. میگوید وقتی این رفیقش با اون خانه خیلی نظر کرد، گفت چرا اینقدر نظر میکنی؟ همین نظرهای شما سبب شد و اینها به اسراف راه دادن. یعنی وقتی شما که میروید خانه های با حشمت میبینید و اونها را که تعریف و توصیف میکنید، اونها باز اسرافشون زیاده میکنن. لقب ثور از کجا پیدا شد؟ باره میگوید حضرت سفیان ثوری به مسجد آمدند. صاحبی تذکرة الاولیاء میگوید وقتی میگوید به مسجد که آمدن، آداب مسجد همین است که پای راست ما و شما در مسجد گذاریم و گوییم که پروردگارا درهای رحمتت را بالای ما باز کن، از رحمتت پروردگارا ما را برخوردار کن. گفته پای راست ما نباید که در مسجد گذاریم. این حضرت سفیان شاید فراموش کردند یا شاید خاطرشان پریشان بود که حضرت به جای پای راست گذاشتن پای چپ گذاشتن. در حال میگوید صدای آمد که ای ثور، ای برزگو. ای برزگو. حضرت میگوید با شنیدن این کلمه از هوش رفتن. زمانی میگوید وقتی به خود آمدن، وقتی او را سفیان که فریاد میزدن، میگفت نه من سفیانی، مرا بلکه ثور گوین، زیرا که من یک غیب، ندای غیبی شنیدم که ما را ثور، ما را برزگا گفتند. و میگوید با سوی جسد خود گفت تو گفت مادام به آدابی که کردی، ترک آداب که کردی، تو را از روی خط انسان ها خط زدن و در روی خط حیوان ها نام تنویساندند. ترک آداب کردی. پیغمبر خدا میگوید شرف الانسان بالعلم والادب لا بالمال والنسب. در مالداری و در نسبداری و در وظیفه‌داری و در دیگر جهتها شرف انسان پیدا نمی شود، بلکه انسان وقتی علم داشته باشد، آداب داشته باشد، اینجا گفتن حبیب خدا شرافت او پیدا می شود. حضرت عایشه روایت میکند حدیث را که حدیث متفق علیه است. میگوید سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم یقول، حبیب خدا گفتن ان المؤمن لا یدرک بحسن الخلق درجه الصائم القائم. کسی اگر آداب داشته باشد، کسی اگر فعل خوب داشته باشد، کسی اگر زبان آزاردهنده نداشته باشد، پیغمبر خدا گفت در ثواب برابر است با انسانی که روز روزدار است و شب تا به روز نماز میخواند. در ثواب برابر است با اون انسان کسی که اگر آداب داشته باشد. حضرت انس میگوید من 10 سال خدمت حبیب خدا را کردم. کان احسن الناس خلقا. پیغمبر خدا را بهترین اخلاق، بهترین آداب در حبیب خدا بود. حضرت انس بها دادند. یعنی آداب باید که در هر کدام ما و شما وظیفه اولین درجه من باشد، باید با آداب باشه، باید خوشفعل باشه. اون سعدی میگوید ادب بهتر از گنج قارون بود. ادب بهتر از گنج قارون بود، فزونتر از ملک فریدون بود. بزرگان نکردن پروای مال، که اموال را هست روز زوال. بزرگانی میگوید پروای مال نداشتند، زیرا میدانستند که روز از روزها این مال از دست اونها میرود. چگونه حضرت سعدی در دیگر مصرع‌ها میگوید به دولت مناز و به محنت ملال، که این هر دو را زود از سوال. به دولت هم نازیدن لازم نی، به منصب هم نازیدن لازم نی، شاید زیرا زود است که از دست تو اینها میرود. انا بزرگان ما پروای مال نکردند، بلکه اونا چیکار کردند؟
آنان سوی علم و ادب تاختند که نامی نیکو از ادب یافتند. اونا با سوی علم و ادب بیشتر کوشش کردند و امروز نام اونهایی که امروز باقی است و ما و شما نامشان از سفیان ثوری میگوییم و دیگر حضرت ها را وقتی نام میگیریم اونا از روی آداب میگوید این درجات یافتگی هستند. فعل خوب، آداب خوب، اینم خودش علاقه موضوع کبر هست. عکس کبر این حسن خلق است، یعنی فعل خوب است. میگوید زمان بود میگوید یک اعرابی، یک عربی در دست خود میگوید یک شمشیر گرفت. این از آداب پیغمبر تماشا کنید. و میگوید به مدینه در آمد در حالتی که کارد او میگوید در دستش بود و هر کس که این صورت میدید خیلی صورت وحشیانه بود و یک ترس در دل او جای میگیرید. وقتی حضرت عمر میگوید رو پروی این انسان آمد، روبرو شدن، او کجا میروی؟ گفت از چهره و از اعمالت معین است که تو مشرک هستی در این سرزمینی که مسلمان ها زندگی میکنن، تو چیکار داری؟ گفت من برای قتل محمد صلی الله علیه و سلم آمدم. حضرت عمر شنیدن این سخن نداشت. اونا از پدر و مادر و از جان و فرزندشان دیده محمد دوست می داشتند. حضرت میگوید چی گفتی؟ گفت من برای قتل همین انسان آمدم. میگوید در حال حضرت میگوید لباسش بدر کرد و سر به سر با این شد. زمان حضرت که نیرو داشت، قوه داشت، این مشرک میگه در زمین غلطانید و کاردی او را گرفت، دست و پاشا بستند، بردن در مسجد، میگه در یک کنج گذاشتند. در حال نزد حبیب خدا رفت. گفت حبیب خدا یک نفر برای قتل تو آمده بود، ما او انسان این گونه معامله کردیم. حبیب خدا از جای خود خیستن آمدن، نگاه کردن که در یک اطراف مسجد، در یک کنج مسجد دست و پای بسته و به صحابه ها نگاه کرد و گفت با این طعام دادین یا ندادین؟ حضرت عمر میگوید در هیجان آمد، گفت چگونه طعام به این دهیم زمانی که وقت نیت قتل تو را دارد ای حبیب خدا؟ حضرت میگوید در حال اشاره کردن که از خانه من شیری تازه آره. رفتن میگوید شیر آوردن. حضرت فرمان دادن دستهاش کشایی. دستهاش کشادن. شیر در دست همون آدمی که قاتل او بود در دست وی داد. گفت نوش. گفت وی نوشید. از جاش خیست، شمشیرش در دستش داد پیغمبری خدا. حضرت عمر که خیلی غضبناک بود گفت مادام اینقدر نوازش پیغمبر با تو کرد، بگو اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا عبده و رسوله. گواهی ده. گفت نه گواهی نمیدهم. گفت و حبیب خدا گفت راهش کشاید برایت رود. وقتی میگد رفت، یک مقدار رفت، گشته آمد گفت اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا عبده و رسوله. ایمان آورد. حضرت عمر گفت چرا؟ گفت زمانی که من برای تو تلقین کردم قبول نکردی و الحال گشته آمدی و ایمان آوردی. گفت اگر اون زمان من ایمان می آوردم شما می گفتید که وای از ترس ایمان آورد، وای از شمشیر ترسید، وای ایمان آورد. لیکن این ایمانی که من آوردم از روی آداب پیغمبر آوردم. این معامله که پیغمبر با من کرد، این مرا وعده کرد که من ایمان بیارم، که زیرا که این دین دینی حق است. این آداب خوب یک آدم بیگانه را آشنا میکنه، آدم بیدین دیندار میکنه اگر ما و شما آداب داشته باشیم. حضرت سفیان ثوری را خدا رحمت کند این گونه آداب داشتند. و چی میگوید؟ کل معصیت عن شهوت فانه یرجى غفرانها و کل معصیت عن الكبر فانه لا یرجى غفرانها. هر یک گناهی که از روی خواهش نفس شود احتمالی دارد که وی پروردگار بخشد. گفت لیکن هر یک گناهی که از روی کبر اگر به وجود آید
احتمالی دارد که وی خدا نبخشد. گناهی که از روی خواهش نفس اگر کرده باشیم، حضرت سفیان ثوری گفتند احتمالی دارد که وی پروردگار ببخشد. لیکن گناهی که از روی کبر، اگر از روی تکبری، از روی سرکشی اگر به وجود آمده باشد، این پروردگار گفت احتمالی دارد که نبخشد. و حضرت دلیل کردند. چی دلیل گفتند؟ گفتند و ذلت آدم کان اصلها من الشهوه. زیرا گفتند همون خاری و همون رانده شدن حضرت آدم از جنت اصلش از شهوت بود، اصلش از خواهش نفس بود. چگونه که خداوند در سوره اعراف چندین آیت های قرآنی را حکایت میکند: یا آدم اسکن انت و زوجک الجنه و کلا من حیث شئتما ولا تقرب هذه الشجره فتكون من الظالمین. خدا گفتش وقتی که آدم آفرید، وقتی آدم پیدا کرد، او را وقتی وارد جنتش کرد و از قبرغه چپی او همسر برای او حوا را آفرید، برای او چی گفت؟ کلو فکولا من حیث شئتما. انا همین سرحد جنت همش در اختیار تو ای حضرت آدم. همراه همسرت هر چی میخوری خوردن بگیر، هر لباسی که میخواهی پوشیدن بگیر، جنت همش در اختیار تو. ولا تقرب هذه الشجره، لکن با این درخت نزدیک نشو. فتكون من الظالمین، اگر تو با این درخت نزدیک شوی ای آدم، تو از جمله ظالمان میشوی. مفسرها در باب این درخت، اگرچه در عقیده ما و شما میگیم وای آدم گندم خورد، گندم هم آمده است، لیکن مفسرها در این روایت صحیح وجود ندارد. نمیدانند که کدام درخت پروردگار گفت. یعنی نام او به ما و شما تا حال معلوم نیست. یعنی با این درخت اشاره کرد حضرت آدم داناندش، خبرش داد به این نزدیک نشو. لیکن حضرت آدم چیکار کرد؟ حضرت آدم که با این درخت نزدیک شد، به وسواس شیطان بود. انه لکم عدو مبین. خدا گفته شیطان دشمن آشکارای توست، حضرت آدم از او احتیاط باش. و چیکار کرد؟ وای وسواسش کرد. گفت میدانی برای چی خدا گفت که اینه نخور؟ گفت نه نمیدانم. گفت برای که اگر اینه خوری تو از جمله فرشته ها میشوی. خدا میگه فتکون من الظالمین. خدا که اگر گمراه کرد، خدا که اگر یگان خاری را خواهد برود آوردن، هزار علم که داشته باشی گمراه میشوی، نادان میشوی. خدا گفتش به این نزدیک نشو که از جمله ظالمان میشوی. شیطان گفتش اگر تو این خوری، گفته از جمله فرشته ها میشوی. از این خاطر گفت خدا تو را من کرد. آدم فارید که از جمله چی باشد؟ از جمله فرشته ها باشد. به این درخت نزدیکی شد، در حال چه حالتی، یک حادثه، چه یک دهشت، چه یک مصیبت بالای آدم آمد و خداوند او را از جنت بیرون کرد. لیکن اصلی گناهش از چی بود؟ از شهوت بود، از خواهش نفسش بود. وقتی زمین ده آمد دعا کرد ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین. پروردگارا، انسان خود از کلمه نسیان است، فراموش خاطر است. انسان بی سهو و بی غلط نمی شود. پروردگارا بی نقص و بی عصیان فقط ذاتی توست. من ظلم کردم در نفس خودم، من سخن تو را قبول نکردم، من سخن تو را نگرفتم، گمراه شدم، وسواس شیطان در مبتلا شدم. از این خاطر پروردگارا اگر مرا مغفرت نکنی، اگر مرا در رحمتت شامل نکنی، من از جمله ظالمان میشوم. خداوند این دعای حضرت آدم شنید و دعاش قبول کرد. حضرت آدم گناهش بخشید، زیرا اصل این گناه از خواهش نفس بود، از شهوت بود. یکی حضرت سفیان ثوری میگوید گناهی که اگر کل معصیت عن الکبر فانه لا یرجى غفرانها، لیکن اگر گناهی که از روی کبر شود، احتمالی دارد که وی پروردگار قبول نکند، احتمالی دارد که پروردگار وی عذاب دهد. و حضرت دلیل کردن. باز می آییم به سوره، به آیت قرآن می رسیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. و اذ قال ربک للملائکه
انی خالق بشر من طین. پروردگار گویم عادی کرده، اگر ساده کرده گویم یک مجلس آراسته کرد در بین ملائکه ها. همه ملائکه ها را چی گفت؟ انی خالق بشر من طین. من گفت اراده دارم ای ملائکه ها. چی اراده دارم؟ این که من یک آدمی خاکی می سازم، آدم می آفرم، آدم پیدا میکنم. فاذا سویته و نفخت فیه من روحی فقعوا له ساجدین. فسجد الملائکة كلهم اجمعون الا ابلیس استکبر و کان من الکافرین. خدا گفت وقتی من آدم آفریدم، وقتی وی من باید قدرت خود با دست خود راز کردم و از روح خود در بدن او که وقتی دمیدم و جان که دادم، تمام ملائکه ها شادباشی و شادمانی، همه ملائکه ها جبرائیل و اسرافیل و عزرائیل و میکائیل همه سجده کردند حضرت آدم، الا ابلیس. ابلیس سجده نکرد. استکبر و کان من الکافرین. کبر کرد، سرکشی کرد. حضرت آدم سجده نکرد. خداوند چی گفت؟ قال یا ابلیس ما منعك ان تسجد لما خلقت بیدی استکبرت او کنت من العالین. گفت ای ابلیس، گفت آیا کبر کردی؟ چرا؟ گفت آدمی را که ما با دست خودمان او را آفریدیم، با دست خودمان ساختیم، در جسم او از روح خود جان دمیدیم، چرا او را سجده نکردی؟ کبر کردی، سرکشی کردی، یا تو از او بهتر هستی؟ او کنت من العالین، تو از او عالی تر هستی. خدا گفتش چی گفت؟ قال انا خیر منه. پروردگار گفت من از این آدم خاکی ده افضلتر و بهترتر هستم. خلقته من طین و خلقتنی من نار. پروردگار آخی من تو از آتش آفریدی و وی از خاک آفریدی. آتش از خاک افضل است. پروردگار در جواب این متکبر چی گفت؟ قال فاخرج منها فانک لعنتی الی یوم الدین. تو مادامی که کبر کردی، مادام سرکشی کردی، مادامی که از روی کبرت خودت را از آدم بالاتر که دانستی، فاخرج منها، از این موضع، خواه جنت باشد، خواه دایره فرشته ها باشد، گفت از اینجا بیرون شو. و این لعنت علیک الی یوم الدین. و لعنت من بر تو باد تا روز قیامت. پروردگار شیطان از روی کبرش چیکار کرد؟ از نزد فرشته ها و از جنت بیرونش کرد. گفت لعنت من تا روز قیامت در حق تو باد. این برای همه آن کسانی که کبر میکنند این باید عبرت باشد. کسانی که کبر میکنند بر اونها البته لعنت پروردگار است. زیرا خداوند چی میگوید؟ قال الله تبارک و تعالی الکبریاء ازاری والعظمة ردائی فمن ینازعونی فی واحد منهما عذبته. کبر کردن، سربلندی کردن، گردن فرازی کردن، خدا گفت فقط حق من است، هیچ کس حق ندارد کبر کند. اگر کدام از شما کبر کرد، کدام از شما سرکشی کرد، عذبته، یقین داند که عذابش میکنم. اگر کسی کبریایی مرا گیرد، کسی اگر مثل من کبر کند، مثل من گردن فرازی کند که وی لایق اینه ندارد، من او را البته به البته عذابش میکنم. خدا رحمت کنه حضرت مولوی جنونی را. او میگوید اصلت از قطر منی لایق تو نیست منی. ای مردم آگاه باشید، اصلت از قطر منی، اصل پیدایشت نظر کن. اصل پیدایشت از یک قطره آب منی است که اگر در وجود انسان رسد به نماز میکند. اصلت از قطر منی لایق تو نیست منی. از راه بول شدی، کبر و منی ها چی کنی؟ تو از راه بول شدی که
از راه دو باول یک جایه شدن و تو پیدا شدی. منمنی ها برای تو چی لازم؟ تو لایق منمنی را نداری. این باید برای همه متکبران درس شود که شیطان که یکی از نفرهای بود که معلم فرشته ها بود، با خود قدر داشت، با خود جا و مکان خاصی داشت، با سبب کبر چیکار کرد؟ با سبب کبر از این منزلت و از این جا خالی شد، دور شد. بازم این پروردگار گفت لعنت من تا روز قیامت در حق تو میرسد. امروز بسیار است انسانهایی که البته این گونه کبرها را دارند. میگذاریم در آیت کریمه که در اول من برای شما تلاوت کردم. ولا تسعر خدک للناس. حضرت لقمان فرزندش نصیحت کرد که این در سوره لقمان وجود دارد. فرزند من، از حساب گردن فرازیت به مردم روی ترش نکن. یعنی هیچگاه روی خودت را ترش نکن. هر کسی با تو معامله میکند قواق نانداز. چگونه که صحابه های پیغمبر خدا میگوید ما رأیت رجلا اکثر تبسما من رسول الله. از پیغمبر در ما مرد تبسم دار ندیدیم. دائم در پیغمبر در چهرش تبسم ها وجود داشت. در چهرت باید که یک خنده، در چهرت یک قواقی کشاده وجود داشته باشد که یک انسان با تو دلاور شود که صحبت کند. یک انسان از تو دلاور شود که یک سوال را از تو پرسان کند. حضرت گفتن هیچگاه روی خودت را ترش نکن. در گلستان قصه میگذرد، گلستان حضرت شیخ سعدی، میگوید یک درویشی بود خیلی بیچاره فقیر بود است. شاید یک بیماری در خانش پیدا شد، شاید یک مصیبت در خانش پیدا شد. خواست که از کسی قرض گیرد، خواست کسی برای او یک قرض حسنه دهد، یک قرض به فایز دهد. و از یک عالم آمد. عالم گفت که فلانی دکان دارد، فلانی حجره دارد، کابینت دارد، پول دارد، با وی مراجعت کن، وی پولدار است، شاید که برای تو پول دهد. این آدم درویش چیکار کرد؟ آدم بیچاره درویش، آدم فقیر، آدم نادار سرگردان می شود، پریشان خاطر می شود. حضرت میگوید و پیشی همون مرد رفتن. و پیش این مرد خوجین در آمد برای شکایت کردن. وقتی پیش این خوجین در آمد خواست که عرض دل کند، نگاه کرد که قواق‌های داخته، نگاه کرد یک چهره تروش. البته بعضی از دولتدارها و بعضی از منصبدارها آدم فقیر هیچ نمیشمارد، هیچی نمیداند، گویا که وی انسان نباشد. پیش از آنه که این یک حکایه یادم آمد، وهب ابن منبه روایت میکند، میگوید یک آدم ثروتمند بود، خواست که بیرون شهر یک سیر دهد. برای خدمتگارهاش چی گفت؟ برای خدمتگارهاش گفت که برای من لباسی خوب بیارید. میگوید هر جفتی را که می آوردن معقول نمیشد، شاید صدها جفت لباس آوردن، هیچ کدامش معقول نمیشد. آخر تمام لباس هایی که داشت آوردن در پیش گذاشتن و یکی از اونها را بهترینش جدا کرد و در بدنش پوشید. گفت برای من یک اسب بهترین آرید. میگوید هر چی که می آوردن اسب ها معقول نمیشد. و آخر حضرت در پیشش همون گله اسب آوردن، خود از بین اسب ها میگه یک بهترینش جدا کرد و سوار شد. میگه در راه وقتی شهر که سیر میکرد، مثل گویم که بعد همون متکبرانه که امروز صاحب همون ماشین های خیلی بدبایمه و کلانه هستن که دیگر نظرشان به مردم نمیرسد،
در بالای اسب زیبا سوار و به اطراف نگاه نمی کند، فقط پیش نگاه کرده و به سوی آسمان. این زمان میگوید، کسی میگوید همان لجام اسبش داشت. وقتی نگاه میکند یک آدمی فقیر، یک لباس های کندگی. گفت تو اینقدر غیرت پیدا کردی که لجام اسبی مرا میداری؟ تو میشناسی من کی هستم؟ این درویش گفت من تو را ناز میشناسم، یکی من با تو یک صحبت دارم، یک جمله هست من میخواهم به سمع تو رسانم. گو زمان من از پایان کی شدم، اون زمان آمده شکایت کن، من به جمله تو جواب میگویم. گو میخواهم الحال در نزد گوشت گویم. دید که بسیار این درویش هم سختگیر است، میگوید گوش پایان کرد. گفت ای مالدار، گفت من عزرائیلم. وقتی مالدار میگوید شنید عزرائیلم، یکی یک بار چهرش متغیر شد، یکی حالتش خیلی ناخوب شد. و عزرائیل هستی؟ گفت بله عزرائیل هستم. گفت بسیار خوب. گفت فرصت نیست که پس گردم و رفته با زن و فرزند خود یگان وصیتی کنم. گوشت نزدیک بیار. گفت الحال الله میگوید این زمان یا زمان جان او را بگیر، او را پس نمان که به خانش بیاید. فرصت نیست. گفت و حضرت میگوید دستش دراز کرد و جان این متکبر میگه گرفت، مثل که از بالای میگد اسب مثل یک تخته در زمین زد. این آدم متکبر بسیاری وقت نظرش به آدم درویش نمیگذرد، لیکن فراموش نکنیم شاید همون درویش در نزد خدا قدر داشته باشد و وای قدر نداشته باشد. چی میدانی؟ گفتی شاعر کس نمیداند در این بحر عمیق سنگریزه قدر دارد یا عقیق. کسی نمیداند در نزد درگاه پروردگار کی با قدر هست. در بعضی حدیث ها برای شما خوانده بودم که پیغمبر گفت هر طلبنده ای که خانتان آمد و یا محروم نکنید، چیزی به وی دهید، زیرا بعضی از ملائکه ها خودشان را به صورت درویش ها می درارند و شما را می خواهند امتحان کنند. این درویش میگوید حجره این خوجین در آمد، قصه ای که حضرت سعدی در گلستانش کرد. خوخهای او را که دید خیلی ناراحت شد و در حال برآمد و در همون حجرش پوشید. این عالم گفت چرا اینقدر تیز برآمدی؟ گفت عطای او را به لقاش بخشیدم. یعنی آن چیزی که به من میداد به همون قوق و به همون چهره ترشش بخشیدمش. گفت و حضرت سعدی گفتن مبر حاجت به نزدیکی ترش روی. حضرت بعد نصیحت کردن به همه ما و شما، مبر حاجت به نزدیکی ترش روی که از خوی بدش فرسوده گردی. دیدی که یک آدمی خیلی ترش روی است، خیلی بدقواق است، از او گفت هیچ پیسه طلب نکن، پیش وی نرو که خیلی طبیعت ناآرام می شود. اگر گویی غمی دل با کسی گوی که از رویش به نقد آسوده گردی. اگر غمی دل داری پیش نفری برو که یک قواق کشاده داشته باشد، یک روی کشاده داشته باشد، یک سخن خوب داشته باشد. انا حضرت برای همین فرزندش چی گفت؟ ولا تسعر خدک للناس، با مردم با چهره کشاد معامله کن، قواق نه انداز بلکه چهره تا کشاده کن. انشاءالله این شرح خیلی وسیع دارد. میخواهم باز در جمعه آینده این آیت برای شما باز مفصلتر روشنتر بیان کنیم، زیرا وقتی ما و شما را همون موعظه اولی که از جنازه بود کمی گرفت، لیکن وای هم یک مسئله خیلی مهم است برای هر کدام ما و شما لازم است دانستن او. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. انشاءالله اینجا چند نفرها را نامهاشون را میخوانیم، در حقشون دعا میکنیم و بعدا نماز میخوانیم.